for yourself. اتحاد زمین متشکل از کشورهای بریکس، انجمنهای مخفی آسیایی مانند انجمن اژدهای سفید و همینطور کلاسفیدها در مجتمع صنعتی نظامی ایالات متحده و سایر کشورهاست که مایل به افشای کامل حیات فرازمینی‌ها و فناوری‌های فضایی پیشرفته و افشای جنایات صورت گرفته توسط گروه کابال است. برای روشن شدن این موضوع به ترتیب پیش می‌روم و درباره اعضای این اتحاد توضیح می‌دهم. امیدوارم این ویدیو را تا انتها تماشا کنید. ابتدا بیاییم ببینیم بریکس چه هست و متشکل از چه کسانی است. نام بریک یک مخفف از نام عضوهای این گروه که به کشورهای برزیل، روسیه، هند و چین اشاره دارد که کشورهای در حال توسعه محسوب می شوند و در مسیر تبدیل شدن به کشورهای توسعه یافته هستند. این نام پس از اضافه شدن آفریقای جنوبی در سال 2010 به بریکس تغییر پیدا کرد. اجلاس سران بریکس هر ساله با بحث‌هایی در مورد حوزه‌های هماهنگی سیاسی و اجتماعی اقتصادی برگزار می‌شود که در آن کشورهای عضو چندین فرصت تجاری، اقتصادی و زمینه‌های همکاری را شناسایی می‌کنند. ریاست انجمن هر ساله بین اعضا مطابق با نام بریکس چرخش می‌یابد. همکاری بین اعضا در 3 سطح صورت می‌گیرد. سطح اول، تعامل رسمی دیپلماتیک بین دولت‌های ملی. سطح دوم، مشارکت از طریق مؤسسات وابسته به دولت، به عنوان مثال شرکت‌های دولتی و شوراهای تجاری. و سطح سوم، جامعه مدنی و تعامل مردم با مردم. اولین نشست بریکس در سال 2009 در روسیه برگزار شد و بر موضوعاتی مانند اصلاح ساختار مالی جهان متمرکز شد که می‌توان نتیجه آن اجلاس را اکنون به وضوح دید. بریکس با برخی از افراد خوب از اتحاد زمین و برنامه فضایی مخفی در تماس است. در مورد برنامه فضایی مخفی پیشنهاد می‌کنم ویدیوی من را درباره برنامه فضایی مخفی و نگهبان خورشیدی در کانال یوتیوب من تماشا کنید. به این ترتیب بریکس دارای فناوری انرژی رایگان است که می‌خواهند از آن برای کمک به بشریت استفاده کنند، مانند فناوری ضد جاذبه، فناوری درمان تخت پزشکی، برق با انرژی رایگان و موارد دیگر. از آنجا که ایالات متحده هنوز تحت کنترل کابال است، پس اجازه ورود به بریکس را نخواهد داشت. بنابراین کابال قصد دارد هر کسی را که می‌خواهد انرژی رایگان را آزاد کند نابود کند. به همین دلیل روسیه و چین را هدف قرار می‌دهند. و باید بدانیم که ایران هم برای پیوستن به گروه بریکس درخواست داده است. و اما انجمن اژدهای سفید، انجمنی که شاید کمتر نام آن را شنیده باشید، اما باید بدانیم که گفته می شود آنها از کابال هم قدرتمندتر هستند. انجمن اژدهای سفید چه کسانی هستند؟ آنها خود را این گونه تعریف می کنند: ما یک گروه بین‌المللی از سرمایه‌داران، افراد نظامی در سازمان‌های اطلاعاتی و سازمان‌های مخفی و همچنین روزنامه‌نگاران و شهروندان عادی هستیم که از جنگ‌های بی‌پایان خسته شده‌ایم. آنها میگویند کابال بیش از 90% پس‌انداز و سرمایه بشریت را به سرقت برده است و فقط باعث آشفتگی شده است. ما به این نتیجه رسیده‌ایم که باید جلوی این افراد را بگیریم. اگر بتوانیم تمام پولی را که توسط مجتمع صنعتی نظامی گرفته شده است را آزاد کنیم و از آن برای اهداف صلح‌آمیز استفاده کنیم، می‌توانیم در عرض چند ماه به فقر پایان دهیم و تخریب محیط زیست را متوقف کنیم.
ما همچنین می توانیم در آن زمان اصلی از پیشرفت که قبلا هرگز دیده نشده بود را به وجود آوریم و تمام فناوری هایی را که آنها برای خود و برای گروه های مخفی خود ذخیره کرده بودند را منتشر کنیم. ما آن را به عنوان انرژی رایگان می شناسیم. توانایی ایجاد انرژی با هزینه تقریبا صفر که به هر یک از ما اجازه می دهد تا زندگی یک میلیونر را داشته باشیم. آنچه که اکنون در جریان است این است که ما به آرامی پول بخش نظامی دولت ایالات متحده را قطع می کنیم و به آنها می گوییم که دیگر نمی توانید برای اهداف خود و کشتار وام بگیرید و باید مجتمع صنعتی نظامی را تحویل دهید. ما باید مطمئن شویم تا هیچ کس بیکار نیست. بایستی در صنعت نفت را به تدریج حذف کنیم. به گونه‌ای که اگر فناوری انرژی رایگان را آزاد کنیم می توانیم کانادا را به یک بهشت گرمسیری تبدیل کنیم. می توانیم تعداد ماهی‌های اقیانوس را 10 برابر افزایش دهیم و می توانیم سیارات دیگر را قابل سکونت کنیم. ما فقط سعی می کنیم خودمان را به عنوان یک گونه از کنترل این کابال باستانی رها کنیم. کابال گروهی هستند که از جنگ، ایجاد بیماری، ایجاد انقلاب‌های ساختگی، رشوه‌خواری، ترور و تمسخر به عنوان روشی برای کنترل جامعه استفاده می‌کنند و از آنجایی که پول آنها تمام شده است بسیار خطرناک شدند. ما در سراسر جهان در حال افزایش قدرت هستیم و دیگر اجازه نخواهیم داد که به کشورهایی مانند عراق بروند و بیش از 1 میلیون نفر را به قتل برسانند و نفت آنها را بدزدند. این جنایتکاران طوری رفتار می‌کنند که انگار نمی‌توان آنها را برای هیچ چیز محاکمه کرد و باید بدانند که مستحق محاکمه در یک دادگاه قانونی هستند. دیگر نمی‌توانند از این رفتارها فرار کنند. به آنها مهلت داده شده است و آنها می‌دانند که ما جدی هستیم. آنها را در هر کجای این کره خاکی بخواهند پنهان شوند پیدا می‌کنیم و دستگیر می‌کنیم. اگر آنها دست از عذاب دادن مردم در سیاره ما دست بردارند بخشیده می‌شوند. این یک پیشنهاد نهایی است. ما صلح جهانی می‌خواهیم. ما می‌خواهیم به گرسنگی و به تخریب محیط زیست پایان دهیم و می‌خواهیم تمام پیشرفت‌هایی که از ما به سرقت رفته است پس داده شود. و اما کلاسفیدها چه کسانی هستند؟ برای هزاران سال زمین و بشریت تحت فرمانروایی موجودات شرور و فوق‌العاده تاریک است که برای شما غیر قابل تصور می‌تواند باشد. آنها می‌کوشند بشریت را برده و ناتوان کنند و نظر روحی زمینی‌ها را در خواب همیشگی و ابدی نگه دارند. به همین دلیل است که تغییر نگهبان ضروری بوده است. نگهبان قدیمی به گروه‌های نخبگان شیطان پرستی اشاره می‌کند که تک تک جنبه‌های جامعه ما را کنترل می‌کردند. از رسانه‌های جریان اصلی گرفته تا همه ادیان، تا سیستم آموزشی، سیاست، درمان و بهداشت. مطلقاً هیچ جنبه‌ای از جامعه وجود ندارد که این نیروهای تاریک حاکمان نشده باشند. اما نگهبان جدید به اتحاد زمین کلاسفیدها اشاره دارد که یک گروه جهانی است که تا حدی متشکل از اعضای سابق یا همان اعضای بیدار ایلومیناتی است که در بالاترین سطح هرم از آنها جدا شده و به نیروهای کهکشانی پیوستند. به موجوداتی مانند تالوایت ها، آرکتوریان ها و برخی از نوردیک ها که بخشی از فدراسیون نور کهکشانی بودند. آنها بخشی از ارتش سطح بالا بودند و بنابراین به اطلاعات محرمانه سطح بالایی که کابال درباره بشریت داشت دسترسی داشتند. با این اطلاعات و اراده برای رهایی بشریت از چنگال این نیروی شیطانی، این کلاسفیدها با بسیاری از بزرگان سیاره‌ای خارج از سیاره که بخشی از فدراسیون نور کهکشانی هستند، با آنچه که اکنون به عنوان اتحاد جهانی زمین شناخته می شود پیوستند. سالهاست که اتحاد زمین در حال آماده شدن برای پس گرفتن زمین از نیروهای شیطانی است که دائما در حال ایجاد نقش‌های شیطانی برای آسیب رساندن و به بردگی گرفتن بشریت هستند. همه‌گیری کرونا در ابتدا توسط گروه‌های ایلومیناتی کلاسیا ایجاد شد که می‌خواستند با استفاده از جنگ‌های بیولوژیکی بسیار پیشرفته به بشریت آسیب برسانند. با این حال برنامه‌های پلید آنها توسط کلاسفیدها متوقف شد. در واقع آنها جدول زمانی انتشار این ویروس را پیدا کرده بودند و توانستند کاری کنند که نقشه آنها طبق برنامه انجام نشود. حالا و در این زمان همه این افراد شرور برای محاکمه نظامی جمع‌آوری می‌شوند و اکثر آنها به یک اردوگاه کار اجباری فرستاده می‌شوند.
آنها باید پاسخ تمام جنگ هایی که ایجاد کردند، انقلاب های ساختگی که به راه انداختند، پرچم های دروغینی که ساختند، اختلاف های قومی و نژادی که بین زمینی ها به وجود آوردند، خون هایی که ریختند و کودکانی که از خانواده هایشان دزدیدند و بیماری ها و ترس هایی که ایجاد کردند را بدهند. در ادامه از صحبت های کریگود برای توضیح بهتر این مطلب استفاده می کنم. او به جزئیات اخیر در مورد مذاکرات بین اتحاد زمین و کابال اشاره می کند. به نظر می رسد این مذاکرات به جایی نمی رسد. آنها اکنون در مورد سرنوشت اعضای کابال و کسانی که زیر نظر آنها کار کردند حال چه آگاهانه و چه ناخواسته بحث می کنند. آنها اصرار دارند که به همه افراد این گروه مسئولیت کامل داده شود و از پیگرد قانونی عفو شوند. کابال همچنین مخالف برنامه افشای کنترل شده اسناد و واقعیت‌های پنهان شده به طور تدریجی است که طی 100 سال آینده قرار است آشکار شود. آنها با هر نوع افشای اسناد مخالف هستند و میگویند این امر کل سیستم اجتماعی اقتصادی روی کره زمین را بی‌ثبات می‌کند و باعث هرج و مرج در کشورها و مناطقی می‌شود که تاکنون تحت سلطه کامل کابال بودند. البته تعداد زیادی از اعضای اتحاد زمین نیز ترس مشابهی از وقوع این سناریوها در صورت افشای کامل را دارند. او در ادامه میگوید کابال از قبل برای نابودی گسترده اسناد آماده شده است. آنها یک کیل سویچ یا همان کلید کشدار برای اینترنت ایجاد کردند و می توانند ارتباطات و حتی برق را در مناطق خاصی از بین ببرند تا از مشاهده اطلاعات توسط افراد جلوگیری کنند. آنها همچنین می توانند ویدیوها، مقالات یا پست های رسانه های اجتماعی را که با دستور کارشان مغایرت دارد سانسور کنند و یا حذف کنند. که البته اکنون به وضوح این طرح را می توانیم در اینستاگرام، توییتر و دیگر بخش ها مشاهده کنیم که به راحتی اکانت ها و پست ها حذف می شوند. او از این مطلب به عنوان یک جنگ داده ها نام می برد. کابال به طور مستمر برای جنگ جهانی سوم تلاش می کند بدون اینکه هیچ موفقیتی کسب کند. درگیری ها در جو زمین و نواحی مختلف اطراف زمین و سایر اجرام آسمانی در منظومه ما همچنان ادامه دارد. هم اتحاد زمین و هم کابال می‌ترسند که یک فضاپیمای پیشرفته به دلیل درگیری‌های زیادی که در اتمسفر بالای زمین اتفاق می‌افتد در یک منطقه پرجمعیت شهری سقوط کند. ترس از سقوط یک سفینه پیشرفته در یک منطقه پرجمعیت برای هر دوی این گروه‌ها بسیار مهم و واقعی است. هر دو طرف گروه‌ها و نیروهای خود را دارند که در صورت وقوع این اتفاق آماده حمله هستند. آنها داستان‌هایی درباره سقوط ماهواره‌های هسته‌ای و ایجاد آلودگی در مناطق بزرگ و پرجمعیت را انتشار دادند. این می‌تواند مردم را مجبور به فرار کند یا اینکه مجبور کند آنها در خانه‌های خود بمانند تا از این موضوع مطلع نشوند. البته گود می‌گوید در این درگیری‌ها بسیاری از ماهواره‌های نظامی و سکوهای تسلیحاتی مختلف منهدم شده و باعث سوختن آنها در اتمسفر و یا باعث پرتاب شدن آنها خارج از مدار ما شده است. برای اولین بار در تاریخ مدرن جهان شاهد اتحاد نظامی کلاسفیدها، اتحاد بریکس و انجمن‌های مخفی آسیایی مانند انجمن اجراهای سفید و گروه‌های دیگر و موجودات کهکشانی سطح بالا هستیم که برای نجات این سیاره متحد شدند. همه‌گیری به زودی تمام خواهد شد و جنگ‌ها و انقلاب‌های ساختگی آنها بی نتیجه خواهند ماند و این آغاز دنیای جدیدی برای همه و سلامتی، ثروت، شادی، آزادی و امنیت برای همه کودکان خواهد بود.